صبح روز گذشته وال استریت جورنال گزارش داد که ایران برای کمک به حمله به اوکراین از دریای خزر مهمات به روسیه میفرسته. روز گذشته همچنین شاهد تحریم‌های جدید اتحادیه اروپا علیه صنایع پهپادسازی رژیم ایران و همینطور تحریم دو شهروند ایرانی توسط اوکراین بودیم. در این رابطه همراه هستیم با آقای شهرام گلستانه، رئیس انجمن ایران دموکراتیک در کانادا. به شما خوش آمد میگم آقای گلستانه. ابتدا کمی از جزئیات خبر وال استریت جورنال در مورد انتقال مهمات از دریای خزر به روسیه برامون بگین. اول سلام میکنم خدمت شما و خدمت همه بینندگان عزیز. در مورد این خبری که شما گفتید، همونطور که اشاره کردید، روزنامه وال استریت جورنال در گزارشی به نقل از عمدتاً منابع اطلاعاتی خاورمیانه این خبر رو درج کرده که البته در این گزارش توضیح داده و اشاره کرده که به نقل از همین منابع که البته گزارش اون رو خود وال استریت جورنال هم دیده، یعنی رؤیت کرده و اعلام کرده که این اطلاعات با مقامات در واقع دولت امریکا هم به اشتراک گذاشته شده، رژیم ایران از دریای خزر در واقع فرستادن محموله های تسلیحاتی به روسیه برای جنگ علیه اوکراین استفاده کرده. مشخصا به یک مورد اشاره کرده که بیش از 300 هزار گلوله توپ و بیش از 1,000,000 گلوله جنگی در این محموله ها برای روسیه ارسال شده. البته این اولین بار نیست که رژیم ایران از دریای خزر برای ارسال محموله های نظامی به روسیه استفاده میکنه، ولی کلن ارسال از طریق دریای خزر یک هماهنگی‌هایی رو هم با جمهوری‌های سابق به اصطلاح اتحاد شوروی که هم مرز با دریای خزر هستند می‌طلبه و به همین دلیل می‌بینیم که ناگهان مثلا تیم هاکینز، یکی افسر ارشد ارتش آمریکا، در یک سفر از پیش اعلام نشده به ترکمنستان رفت و یا به هر حال اقداماتی که در این زمینه صورت گرفته. این علاوه بر در واقع قطعات پهبادیه که رژیم ایران هم از طریق دریای خزر هم از طرق دیگه برای جنگ علیه اوکراین برای روسیه ارسال کرده. شما همین الان در عناوین خبرها البته گفتید در مورد قطعات پهبادی، البته رژیم ایران به سایر کشورهای مثل میانمار هم این کار رو کرده، ولی الان بحث امروز ما راجع به اقدامش در رابطه با ارسال تسلیحات به شورویه، به معذرت میخوام به روسیه برای جنگ علیه اوکراینه. خب طبیعتاً لااقل تا الان که من دارم با شما صحبت میکنم، من موضع‌گیری رسمی و یا تأیید از طریق وزارت خارجه امریکا ندیدم، ولی همونطور که روزنامه وال استریت جورنال نوشته بود، طبعاً اینها مسائل اطلاعاتیه و به اطلاع مقامات امریکا هم رسیده و همین سفر هاکینز نمونه بسیار برجسته‌ایه که این مسائل جدیه و به هر حال دولت امریکا رو با یک سری مسائل و چالش‌های جدید، نه فقط دولت امریکا، کلاً امریکا و اروپا رو با مجموعه‌ای از چالش‌های جدید در رابطه با برخوردشون با رژیم ایران مواجه می‌کنه. بله با تشکر. خب آقای گلستانه، چرا رژیم به سوریه اصلاً در جنگ با اوکراین کمک می‌کنه؟ مگه این اقدام باعث انزواش نشده؟ چون هزینه سنگینی از این بابت در سیاست خارجیش میپردازه، هدفش چیه؟ آیا این کار به ضررش نیست؟ ببینین، این رژیم همه کاری میکنه که در قدرت بمونه. تنها هدف رژیم از هر کاری، چه در زمینه سیاست داخلی چه در زمینه سیاست خارجی، از جمله همین موردی که شما اشاره کردید، برای در قدرت موندنه. به هر حال محاسباتی رژیم انجام میده. کاملا درست میگین که طبعا به لحاظ بین المللی هزینه سنگین سیاسی برای رژیم داره، ولی رژیم یک محاسبات دیگری رو هم انجام میده. ببینین، یک مورد اینه که خب یک قدرت نمایی پوشالی که ما داریم به ابرقدرت دوم جهان، که زمانی ابرقدرت دوم جهان بود و الان در جنگ با اوکراینه، ما داریم تسلیحات صادر میکنیم. خب این برای بعضی از کشورهای منطقه شاید یه میزانی به قول معروف در محاسباتشون یه حسابهایی بکنن که واقعا شاید این رژیم یک
به هر حال یک چیزهایی داره. ولی مسئله مهمترش اینه که در یک متاسفانه میخوام بگم که شاید مثلث شوم، یا در واقع من دارم از دید رژیم، از دید محاسباتی که رژیم میکنه میگم. طبعا نکته شما کاملا درسته، هزینه های سنگین سیاسی و بین المللی براش داره، ولی از دید محاسبات داخلی رژیم اینه که از انزوا در بیاد، در واقع با پیوند با روسیه یا برخی کشورهای دیگه بتونه در واقع جای پای خودش رو سفت‌تر بکنه و از اون انزوای کشنده بین المللی، تحریم های کشنده بین المللی در بیاد و بتونه که در واقع هم یک آبروی نداشته البته برای خودش به لحاظ بین المللی بخره که خودش رو کاملا در انزوا نشون نده و هم این قدر قدرتی رو برای کشورهای منطقه نشون بده. البته در تحلیل نهایی اینه که همون حرف شما کاملا درسته، اینها بجز آبروباختگی بیشتر برای رژیم، بیش از همه در چشم مردم ایران، در حالی که در فقر و گرسنگی با فقر و گرسنگی واقعا دست و پنجه نرم میکنن و ببینن که رژیم اینطوری پولهای مملکت رو صرف یک جنگ بیهوده خارجی که ظاهرا خودش در اون شرکت نداره، و دیدیم خامنه ای با یک دستپاچگی اومد اعلام کرد که ما اصلا هیچ کاری به جنگ اوکراین نداریم، ما اصلا دخالتی نداریم در جنگ اوکراین، که فقط نعل وارونه زدن بود فی الواقع. بجز با این با مسئله دیگه مواجه نمیشه، هم انزوای بیشتر بین المللی و هم در واقع تحریک و برانگیخته کردن بیشتر مردم ایران برای فی الواقع سرنگونی و براندازی این رژیم. بله با تشکر. به عنوان سوال آخر، روز گذشته خبری هم داشتیم در مورد لیست گذاری تروریستی و تحریم شخصیت‌های اروپایی حامی مقاومت ایران توسط رژیم، که البته الان واکنش خانم استولار هم دیدیم. جزئیات این خبر چیه؟ رژیم چه هدفی از این اقدام داره و چقدر این لیست گذاری جدیه؟ من از سوال در واقع در از پاسخ به سوال آخرتون شروع میکنم که چقدر این لیست گذاری جدیه. فی‌الواقع فکر میکنم که برای همه تحلیلگران سیاسی چیزی جز مضحکه به وجود نمیاره واقعا، به جز خنده و یا اینکه موقعیت لرزان رژیم رو بیش از پیش به چشم ببینن، فکر نمیکنم هیچ عاید دیگری برای رژیم داشته باشه. فی‌الواقع همینه، یعنی به زبان اشهد رژیم داره اولا نشون میده که هماوردش در صحنه داخلی کیه، که اون هم کسی به جز مقاومت ایران و سازمان مجاهدین نیست، و به همین دلیل در واقع میخواد اعلام بکنه که ببینین با همه میتونین برین، از همه میتونین حمایت کنین، خط قرمز ما حمایت از این جریان برانداز و این مقاومت سازمان یافته است. ولی اینکه به لحاظ واقعی چه تأثیراتی داره، خب هیچ تأثیری نداره، الا اینکه در راستای همین سیاست، همونطور که شما الان اعلام کردید، همین موضع‌گیری اخیر رئیس پارلمان اروپا خانم روبرتو متسولا بود که رژیم ایران با تحریم برخی از اعضای پارلمان اروپا تنها عزم ما رو جزم‌تر می‌کنه و ما هرگز از درخواستامون، خواسته هامون برای حقوق بشر کوتاه نمی‌آییم. فکر می‌کنم همین موضع‌گیری، همین تک موضع‌گیری علاوه بر همه مواضع دیگه‌ای که تا به الان صورت گرفته علیه این اقدامات مشابه و اون هم علیه چه کسانی؟ یه تعدادی از اعضای کنونی پارلمان اروپا، رئیس پیشین فدراسیون کانون وکلای اروپا خانم دومینیک اتیاس، که اصلا فی‌الواقع من با حتی خبرش رو که با چند تا از وکلا مطرح کردم چیزی به جز خنده و مضحکه اونها نداشت، که مثل این میمونه که یک وکیل رو، در حالی که رابطه یه وکیل و موکل اصلا یه رابطه بسیار تعریف شده است، اون رو بخواین ازش شکایت کنین یا در لیست تروریستی و تحریم و اینا قرار بدین، نمیدونه که هیچ یک از این افراد اصلا داد و ستدی با ایران، اونم تحت رژیم آخوندی نداشتن، یا ملک و املاک و از این چیزا نداشتن، و یا قصد مسافرت تا اونجایی که لااقل من میدونم به ایران تحت حاکمیت آخوندها تا زمانی که آخوندها حاکم هستن نداشتن. ولی در همه سخنرانی هاشون اتفاقا این نمایندگان
و یا شخصیت ها از جمله خانم دومینیک اتایا ضمن حمایت از طرح 10 ماده‌ای خانم رجوی در واقع بر تک تک بندهایی که در این طرح 10 ماده‌ای اومده ابراز خوشنودی از اینکه آینده ایران یک آینده‌ای بر مبنای این طرح و آینده‌ای آزاد برای همه مردم ایران و در رأس اونها برای زنان ایرانی، طبیعتاً از این ابراز خوشحالی اونها رژیم به شدت گزیده شده و این اقدام مسخره رو کرده. البته این معطوف به سابقه هم هست، در گذشته حتما به یاد دارید که کارهای بسیار مسخره و مشابهی مثلا علیه تعدادی از نمایندگان کنگره امریکا یا پارلمان کانادا یا خود اروپا کرده بود که فقط برای اینه که یک در واقع به لحاظ داخلی، چون به لحاظ بین المللی این اقدام رژیم بیش از پیش نشون میده که در چه تنگنا و در چه مخمصه‌ای قرار گرفته، ولی به لحاظ داخلی برای نیروهای سرخورده و واخورده خودش از سپاه و بسیج و سایر نیروهاش در واقع اینو میخواد نشون بده که ما هم میتونیم اقدام متقابل بکنیم که در مقابل تحریم‌های اونها ما هم عده‌ای رو تحریم بکنیم یا در مقابل حمایت‌های اونها از مجاهدین و مقاومت ایران اونها رو در لیست تحریم هامون قرار بدیم. به قول معروف باش تا صبح دولتت بدمد. ممنونم از شما آقای شهرام گلستانه، رئیس انجمن ایران دموکراتیک در کانادا، که در این گفتگو همراه ما بودید. منم ممنونم از شما از وقتی که در اختیار من قرار دادید. خواهش میکنم. خدا نگهدار.